دخترم، این آدم ها جایی تو زندگی تو ندارن. ارزش نداره به خاطرشون گریه کنی. اما حرفایی که این زن زد باعث شد دلم بلرزه. اگه بعدن تو زندگیم سلمان عاشق یه نفر جز من بشه دیگه نمیتونم زندگی کنم. نه عزیزم، زنها همیشه با ترس زندگی میکنن. عشق مرد باعث میشه این ترس کم بشه و من افتخار میکنم که پسرم انقدر عاشق توه و حتی اگه بعدش عوض بشه یا اگه ترسی تو دلت درست بشه حتما تقصیر منه که درست تربیتش نکردم. نه، نباید اینطوری بشه. نه اینطوری برداشت نکنین مامان جون. من به عشق سلمان شک ندارم اما نمیدونم چطور بگم. عزیزم، این اما گفتن درست نیست. این فقط شک تو دلت درست میکنه. لطفاً ایمان داشته باش. این شک رو از ذهنت بیرون کن. ما آدما خودمون کسایی هستیم که این رسومو بینمون درست کردیم و خودمونم میتونیم عوضش کنیم. اما عزیز دلم، این اما رو ول کن. به خدا سرم درد گرفته. اون زنی که یه کاری کرد که چاییم سرد بشه. بیا یه چای داغ برام بریز.